مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می‌درخشد. قسمت 12، یوری شچکو چیکین، بر اساس داستانی حقیقی و واقعی. روزنامه‌نگار و سیاستمدار روس که در شرایطی مشکوک درگذشت. او روی فساد در کرملین تحقیق می‌کرد. یک بیماری مرموز. در ژوئیه 2003 یوری شچکوچیکین، روزنامه‌نگار سرشناس روسی و نماینده دومای دولتی، در بیمارستانی در مسکو بستری شد. او با علائمی از جمله تب بالا، ضعف شدید و بصورات پوستی مواجه بود. پزشکان در تشخیص بیماری او سردرگم بودند. ظرف چند روز وضعیت او به سرعت وخیم‌تر شد و او در حالی که به کما رفته بود جان باخت. علت مرگ او واکنش آلرژیک حاد اعلام شد، اما این تشخیص هیچ کس را قانع نکرد. همکاران، دوستان و خانواده‌اش مرگ او را به فعالیت‌هایش در افشای فساد در کرملین مرتبط می‌دانستند. یوری شچکوچیکین، صدای بیباک حقیقت. یوری شچکوچیکین در سال 1950 در شهر گورکی که امروزه نیژنی نووگورد هست به دنیا آمد. او روزنامه‌نگاری را به عنوان حرفه‌اش انتخاب کرد و به دلیل شجاعت و صداقت در کارش به یکی از مشهورترین چهره‌های رسانه‌ای روسیه تبدیل شد. او برای روزنامه نووایا گازتا، یکی از معدود رسانه‌های مستقل روسیه می‌نوشت. موضوعات مورد علاقه او افشاگری‌های مرتبط با فساد دولتی، جرایم سازمان یافته و روابط پنهانی در کرملین بود. سیاستمدار و افشاگر. در دهه 1990 شچکوچیکین وارد دنیای سیاست شد و به عنوان نماینده دومای دولتی انتخاب شد. او از معدود سیاستمدارانی بود که به صراحت از فساد دولتی انتقاد می‌کرد. یکی از پرونده‌هایی که او به شدت روی آن کار می‌کرد، انفجارهای آپارتمانی در مسکو 1999 بود. او در حال جمع‌آوری مدارکی بود که ممکن بود نیروهای امنیتی روسیه FSB را در این انفجارها دخیل نشان دهد. آخرین تحقیقات. در سالهای منتهی به مرگش، شچکوچیکین مشغول تحقیق درباره پرونده‌ای بود که فساد گسترده در کرملین و پولشویی مقامات ارشد را افشا می‌کرد. او با منابع بین‌المللی تماس گرفته بود و گفته می‌شد که مدارک مهمی در اختیار دارد که می‌توانست برای بسیاری از مقامات بلندپایه تهدیدآمیز باشد. همکارانش در نووایا گازتا گفتند که او قصد داشت چند روز پیش از مرگش به ایالات متحده سفر کند و این اسناد را به مقامات آمریکایی تحویل دهد. مرگی مشکوک. شچکوچیکین در اواخر ژوئن 2003 بیمار شد. در ابتدا پزشکان فکر می‌کردند که او به یک عفونت معمولی مبتلا شده است، اما علائم او به سرعت شدیدتر شد. التهابات پوستی گسترده، ریزش مو و نارسایی چندین اندام حیاتی. همکاران او در نووایا گازتا به شدت به فرضیه‌ای که او به طور طبیعی مرده باشد اعتراض کردند. آنها معتقد بودند که او مسموم شده است، اما هیچ کالبدشکافی مستقلی انجام نشد و دسترسی به پرونده پزشکی او ممنوع شد. خانواده و همکاران در جستجوی حقیقت. خانواده و دوستان شچکوچیکین پس از مرگ او بارها خواستار انجام تحقیقات مستقل شدند. همسرش در مصاحبه‌ای گفت: یوری زندگیش را برای گفتن حقیقت به مردم گذاشت. ما حق داریم بدانیم که چرا او را از ما گرفتند. همکاران او در نووایا گازتا با وجود تهدیدها تلاش کردند تا تحقیقات او را ادامه دهند، اما بسیاری از مدارکی که او جمع‌آوری کرده بود ناپدید شد و مقامات از ارائه هر گونه اطلاعات جدید خودداری کردند. جنبه‌های انسانی. یوری شچکوچیکین پدری مهربان و دوستی وفادار بود. دوستانش او را به عنوان مردی خنده‌رو و پر انرژی به یاد می‌آورند که همیشه برای کمک به دیگران آماده بود. یکی از دوستانش گفت:
یوری زندگیش را وقف مبارزه با ظلم و فساد کرد. او می‌دانست که این مسیر خطرناک است، اما هرگز از آن عقب نشینی نکرد. واکنش‌ها و پیامدها. مرگ شچکوچکین شوک بزرگی برای جامعه روسیه و جامعه بین‌المللی بود. بسیاری از سازمان‌های حقوق بشری خواستار انجام تحقیقات مستقل شدند، اما دولت روسیه به طور رسمی اعلام کرد که مرگ او هیچ ارتباطی با فعالیت‌هایش نداشته است. رسانه‌های غربی این حادثه را به عنوان بخشی از الگویی گسترده‌تر از مرگ‌های مشکوک در میان مخالفان کرملین تحلیل کردند. یوری شچکوچکین میگوید حقیقت گاهی تلخ است، اما ما باید آن را بگوییم. همسر شچکوچکین: او مردی بود که برای عدالت ایستاد و جانش را برای آن داد. روزنامه نوایا گازتا: یوری صدای مردم روسیه بود. مرگ او از دست رفتن یک قهرمان است.